دیگه لاغر شدن رویا نیست. میدونم انواع راه ها رو رفتی واسه لاغر شدن و به اون نتیجه مطلوب و دلخواه و دائمی نرسیدی. دیگه از حرف شنیدن خسته ای. دیگه حرف افرادی مثل ما رو هم دوست نداری حتی بشنوی. رژیم های مختلفی گرفتی، به جسمت آسیب های زیادی زدی، از انواع دمنوش ها استفاده کردی، هزینه های زیادی پرداخت کردی. من علی محمد رستاد میخوام متد جدیدم رو اینجا برات توی 30 جلسه و 70 روز به اشتراک بذارم. مطمئنم پایان این چالش شخصیت جدید، اندام جدیدی که برای خودت میسازی نه تنها تو رو حیرت زده میکنه، افراد زیادی ازت میپرسن فقط به اون یاد بده چطور این کار رو انجام دادی. ازت خواهش میکنم این چالش رو با ذهنی باز، با فنجون خالی ذهنی با من همراه باش. من بهت قول میدم کسی که تو این چالش با من همراه باشه نتایج فوق‌العاده‌ای رو به دست میاره و میتونه یک اندام متناسب و زیبا رو برای خودش بسازه. این چالش توی 2 بخش برگزار میشه. بخش آموزشی اون اینجاست توی کانال یوتیوب. هر هفته 3 تا فایل آموزشی که بهت قول میدم هیچ جا نمیتونی پیداش کنی. و بخش دوم توی کانال های تلگرام، این آموزش ها رو چطور به عمل تبدیل کنیم، از چه تمریناتی استفاده کنیم تا این آموزش ها توی جسممون بشینه و تناسب اندام رو به جسممون بیاره. ازت خواهش میکنم حداقل هر ویدیو رو 3 بار ببین اگر دنبال نتیجه گرفتن هستی. با من همراه باش تا این چالش رو رسما از همین الان شروع کنیم. ما برای اینکه به تناسب اندام دائمی برسیم و چاقی رو ریشه‌ای درمان کنیم باید اول علتهای چاق شدنمون رو شناسایی کنیم. یکی از اصلی ترین علتهایی که بدن رو به سمت چاق شدن میبره به هم خوردن تعادل قند خون بدنه، به فراخور اون به هم خوردن تعادل هورمونی، مخصوصا هورمون انسولین. مثل این میمونه فیلتر هوای ماشینت کثیف باشه، ماشین نتونه تنفس کنه، خام میسوزونه، یا اینکه بنزین ماشینت آب داشته باشه، مطمئنا موتور به پت پت میفته و اون کیفیت قبلی و کارایی قبلی رو نداره، تنظیم موتورت به هم میخوره. وقتی قند خونت از تعادل خارج میشه، هورمون‌های بدن رو نامتعادل میکنه و موتور بدنت بد کار میکنه و تا این موتور تنظیم نشه تو نمیتونی به تناسب اندام برسی. هر ماده غذایی که شما نوش جان میکنید وقتی مراحل هضم و جذب رو پشت سر میذاره تبدیل به قند یا گلوکوز میشه. این گلوکوز وارد خون میشه و به سلول ها میرسه. اگر تعادل قند خون بدنت به هم بخوره، هورمون انسولین که وظیفه رسوندن این قند به سلول ها رو داره هم از تعادل خارج میشه. 2 تا اتفاق خیلی مهم اینجا میفته. اتفاق اول، وقتی این تعادل به هم میخوره اشتهای کاذب میاد سراغت، روی ورودی ها تاثیر میذاره، عملا ولعت زیاد میشه، دلت میخواد بیشتر و بیشتر و بیشتر بخوری. و دوم، وقتی این اتفاق میفته سوخت و ساز بدن هم میاد پایین، عملا با دریافت کالری بیشتر، چربی سازی بیشتر و با پایین اومدن سوخت و ساز بدن دیگه کالری سوزی هم برات اتفاق نمیفته و کم کم میشی یک فرد چاق. اگر بتونی هورمون انسولین و قند خونت رو متعادل کنی به راحتی بدون هیچ رژیمی به تناسب اندام میرسی، موتور جسمت تنظیم میشه و سلامتی به جسمت میاد. حالا یه سوال، من اصلا از کجا باید بدونم که تعادل قند خونم به هم ریخته است یا نه؟ هورمون انسولین داره درست کارشو انجام میده یا نه؟ یه چند تا نشونه داره که این نشونه ها رو وقتی بدونی توی اون موقعیتی قرار میگیری، این نشونه ها رو وقتی میبینی آها پس قند خونم نامتعادل، رژیم چاره کار من نیست. اون نشونه ها چیه؟ اولین نشونه چاقی و اضافه وزن. وقتی نشونه های چاقی داره توی بدنت ظاهر میشه یعنی بدنت داره میره سمت ذخیره سازی چربی، یعنی تعادل قند خونت داره به هم میخوره، کم کم میره کبد چرب، دیابت و خدای نکرده سرطان. البته سکته های قلبی رو هم میتونی بهش اضافه کنی. وقتی این تعادل به هم میخوره موتورت از تنظیم خارج میشه و هورمون‌های بدنت به هم میخوره. آقای رستاد تو که گفتی هورمون انسولین به هم میخوره، الان میگه هورمون‌های بدنت به هم میخوره.
آره عزیز من، وقتی یه ماشینی پنچر باشه رو کل قسمت‌های ماشین اثر میذاره. وقتی موتور ماشین بد کار کنه، اگزوز ماشین دودی که میده بیرون دود خوبی نیست. نفس نداره ماشین، فشار بهش میاد. وقتی نمیدونم بنزین خوبی توی ماشین نباشه، هم موتور آسیب میبینه، هم همه چی با هم پیوستن. وقتی یه چیز درست کار نکنه، وقتی یه هورمون از تعادل خارج شه، هورمون‌های باقی هورمون‌ها رو هم از نظم خودش خارج میکنه. دومین نشونه داشتن شکمه. خیلی‌ها میگن آقا ما اصلا چاق نیستیم، ما اضافه وزن نداریم. حتی افرادی بودن که توی وزن زیبایی بودن ولی شکم داشتن. چاقی شکمی یکی از دلایل به هم ریختگی تعادل قند خونت و به هم ریختگی هورمون انسولینه که انشالله توی این جلسات راجبش بیشتر صحبت میکنیم و باز دلایل منطقی تر برات میاریم و راهکار میدیم چطور از دستش خلاص شی. سومین نشونه، بیشتر مواقع دچار یبوست هستی و بدنت سمیه. وقتی بدنت سمی میشه، سیستم ایمنی هم از تعادل خارج میشه. نشونه های رسوب انسولین توی کبد میتونه باشه. نداشتن خواب، ریزه‌خواری های روزانه، استرس های زیاد، ولع های روزانه از دیگه نشونه های به هم ریختگی هورمون انسولین و هورمون های دیگه توی بدنه. سوال، چرا هورمون انسولین به هم میریزه؟ چرا قند خونمون به هم میریزه؟ دلایل خیلی زیادی داره، اما اگه بخوایم همه این دلایل رو جمع کنیم توی دو دسته کلی قرار میگیره. اول، تغذیه‌ای که داریم. دوم، استرس هایی که داره به جسممون وارد میشه. و بحث تغذیه خودش باز به دو دسته تقسیم میشه: نوع غذایی که داریم مصرف میکنیم و رفتارهای غذایی که داریم. آقای اسد میشه بیشتر توضیح بده؟ این جلسه رو میخوایم کلا راجع به همین موضوع توضیح بدیم. گفتیم هر غذایی که شما نوش جان میکنی، در نهایت بعد اینکه توی معده عمل هضم اتفاق افتاد و توی روده عمل جذب اتفاق افتاد، تبدیل به قند میشه، تبدیل به گلوکوز میشه. اون گلوکوز وارد خون میشه. وقتی گلوکوز قند وارد خون شد، سطح قند خون میره بالا. ما قند خونمون در زمانهای مختلف روز یه عدد ثابت، یه عدد استانداردی داره. وقتی از اون عدد استاندارد بالاتر رفت، بعداً وارد عمل میشه تا اون رو متعادل کنه. دیدی توی منبع‌های آبی شیر فلوتر وجود داره؟ شیر فلوتر چیکار میکنه؟ وقتی آب منبع از یه سطحی اومد پایین، باز میشه، آب میاد توی منبع، وقتی تموم شد دوباره برمیگرده سر جاش و ورود آب رو قطع میکنه. دقیقاً هورمون ها هم توی بدن، هورمون انسولین هم توی بدن این کار رو انجام میده. هورمون انسولین اگر خیلی ساده برات توضیح بدم، مثل تاکسیای بین شهری میمونه. وقتی غذایی که خوردیم تبدیل به قند شد، وارد خون شد، میاد دست این گلوکوز رو میگیره، سطح قند خون از یه حدی بالا رفت، سیگنال داده میشه به غده پانکراس. غده پانکراس انسولین ترشح میکنه. انسولین تاکسی سرویس، زنگ میزنی تاکسی تلفنی، آقا بیا ما رو جابجا کن. انسولین اون تاکسی تلفنیه میاد این گلوکوز رو میگیره، میبره به سلول هایی که نیاز به غذا دارن، میرسونه و کم کم سطح قند خون رو میاره پایین. بذار این موضوع یه خورده ساده تر توضیح بدم تا همه بتونین درک کنین. خواهش میکنم با دقت گوش بده. سطح قند خون بدنت توی حالت ناشتا بین 80 تا 100، حالا یه ذره عدد بالا پایین هم داره، بین 80 تا 100 حالت استانداردشه. و توی حالت سیری، یعنی بعد صرف کردن غذا، وقتی که غذا خوردی، باید سطح استاندارد سطح قند خون از 170 تا 200. 3 ساعت 4 ساعت بعد غذا خوردن این عدد باید بین 120 تا 140 باشه. شما وقتی سطح قند خونت زیر 80 میاد، سیگنال گرسنگی به ذهن داده میشه و فرمان اینکه برو سمت غذا خوردن صادر میشه. و وقتی این عدد از حد معمول خودش، از حد سیری بالا رفت، یه سری فعل و انفعالات توی بدن اتفاق میفته که این سطح قند خون رو بیاره پایین. اینی که گفتم برای یک آدم نرمال و توی شرایط نرماله. کسی که اشتهای کاذب نداره، کسی که تعادل و مدیریت قند خون و انسولینش رو به واسطه رفتارهای غذایی درست توی بدنش ایجاد کرده. وقتی غذا نوش جان میکنی، سطح قند خون از یه عددی میره بالاتر و میرسه به اون آستانه سیری،
سطح قند خون از حد ناشتا بالاتر میره، این قند باید کم کم توی بدن بسوزه و بیاد پایین به عدد ناشتا برسه تا وعده بعدی شما غذا بخورید. وقتی این عدد از یه حد استانداردی بالاتر میره، آژانس زنگ میزنه پانکراس انسولین ترشح کن. انسولین میاد دونه دونه دست این هورمون ها رو میگیره میبره، دونه دونه دست این قندها رو میگیره میبره به سلول ها میرسونه. دو تا اتفاق اینجا میفته. اگر این موضوع توی حالت نرمال خودش اجرا بشه، شما 3 ساعت بعد غذا خوردن تازه سطح قند خونت میرسه به 120 تا 140 و کلی فاصله داره تا گرسنگی. توی یک آدم معمولی با یک زندگی روزمره و تحرک معمولی، فاصله این که تو گرسنت بشه بعد خوردنی غذایی به شکل استاندارد بین 8 تا 12 ساعت زمان میبره. وقتی گلوکوز وارد بدن میشه، اول قند خون میره بالا. اگر بیش از حد مصرف کرده باشیم، یعنی قند خون از اون حالت 200 بالاتر بره، یه بخشش میشه گلوکوژن ذخیره انرژی، ذخیره‌ای که آماده است، میره توی عضلات یا کبد، عضلات و کبد ذخیره میشه و منتظر هر وقت قند خون بدن اومد پایین وارد عمل میشه. و باز هم اگر کالری مازادتری دریافت کرده باشیم، میره به شکل چربی توی بدن ذخیره میشه برای روز مبادا. حالا روز مبادا اینها رو هم جلوتر بهتون توضیح میدم. وقتی ما غذا میخوریم، سطح قند خون یواش یواش میاد پایین. 3 ساعت بعد غذا خوردن حالت استانداردش اینه که قند خون بدنت روی 120 تا 140 باشه. یک فردی که ذهنیت ها رو ساخته، تغذیه اصولی رو بلده و لایف استایل زندگیشه، بعد یک وعده غذایی به شکل طبیعی با یک فعالیت متوسط از 8 ساعت تا 12 ساعت زمان نیاز داره تا دوباره سطح قند خونش به زیر 80 برسه و سیگنال گرسنگی صادر بشه. بازم میخوام ساده ترش کنم. در نظر بگیر من شخصی هستم که برنامه و لایف استایل غذاییم اوکیه، یه مدت طولانیه که دارم طبق اصول سیری و گرسنگی جسمم غذا میخورم و غذاهایی میخورم که بدنم رو متعادل نگه میداره و رفتارهای غذایی درستی دارم. صبح از خواب بیدار میشم، میبینم احساس گرسنگی دارم. این احساس گرسنگی یعنی سطح قند خونم زیر 80 رسیده. اقدام میکنم به خوردن غذا. تغذیه درست اصولی رو وقتی میل میکنم، کم کم سطح قند خونم میره بالا و به اون عدد سیری، یعنی بین 170 تا 200 میرسه. اگر پرخوری کنم، خب بخشش میره واسه چربی، اگر نه تو اون سطح باقی میمونه. با انجام فعالیت‌های روزانه‌ام، با انجام کارها، 3 ساعت که از تغذیه‌ام میگذره، تازه سطح قند خونم رسیده به 120 تا 170 120 تا 140 و حالت طبیعی من حداقل نباید تا 8 ساعت آینده و حتی تا 12 ساعت آینده گرسنه بشه. این میشه یک تغذیه اصولی. کسی که لایف استایل تغذیه‌ای، لایف استایل تناسب اندام توی بدنش ساخته شده. اینو هم بهت بگم این چیزی نیست که تو الان بخوای بسازی، غریزی از زمانی که به دنیا اومدی اینجوری بوده برات. آقای رسول تو چی داری میگی؟ 12 ساعت 8 ساعت من الان صبحانه رو میخورم، 2 ساعت بعد گرسنمه، از گرسنگی دل و رودم داره به هم میپیچه، یعنی من طبیعی نیستم؟ این پست رو لایک کن تا جواب سوالتم بهت بدم. اگر غذایی که داری مصرف میکنی یه غذای اصولی باشه، طبق اصول تغذیه باشه، وقتی این غذا توی فرایند هضم و جذب قرار میگیره، قند خون آروم آروم وارد خون میشه و انسولین هم آروم آروم میاد این قند رو به حد نرمال میرسونه. هم دریافت قند توی بدن نرمال، غذا رو میخوری، این قند کم کم وارد خون میشه، یعنی اون غذا تا هضم بشه، تا جذب بشه، تا انسولین، تا قند وارد خون بشه، خودش 5 ساعت زمان میبره و در کنارش 5 ساعت هم زمان میبره این انسولین دونه دونه ذره ذره با حوصله غذا رو به سلول ها برسونه و سلول ها به اندازه نیازشون دریافت میکنن.
مثل این میمونه بخاری خونت الان یه شعله ثابتی داره، همیشه روشنه، دمای خونه متعادله. وقتی دما متعادله کسی از بیرون هم میاد تو خونه احساس گرمای شدیدی نمیکنه. اما یه سری از افراد هستن شعله بخاری همیشه آخره. خب تا یه فعالیتی توی خونه میکنن یه دفعه گر میگیرن، گرمشون میشه، پنجره رو باز میکنن. به محض باز کردن پنجره تمام گرما از خونه میره بیرون، دوباره سردشون میشه، بعد پنجره رو ببندن داخل خونه گرم بشه. وقتی غذایی مصرف میکنی که قند زیادی داره یا نوع غذا طوریه که به محض مصرف کردن در عرض چند دقیقه تبدیل به قند میشه، وارد خون میشه، حجم زیادی از قند یکهویی وارد خون میشه و یه دفعه سطح قند خونت از اونجایی که بود به اوج میرسه و اون سطح قند خون توی بدن خطرناکه. بدن باید به شکل هوشمندانه فوراً از اون خطر، از اون حالت بحرانی خارج بشه. پس در حد زیادی هورمون انسولین ترشح میکنه و میفرسته توی خون و این هورمون انسولین با یک ازدحامی روبرو میشه و باید سطح قند خون رو سریع بیاره پایین. دقیقاً مثل این میمونه که الان سر ظهر، قبل ظهر صفای تاکسی خلوته، دونه دونه میری سوار میشی، تاکسی حرکت میکنه، حالت طبیعیه، ولی یه زمانی سر ظهر 100 نفر تو صف ایستادن، یه دونه داره تاکسی میاد. تاکسیرانی برای اینکه این موضوع رو حل کنه باید چیکار کنه؟ باید 100 تا تاکسی یه دفعه بریزه جلو، بریزه مثلا تو اون صف 100 تا تاکسی میان جلو، ترافیک میشه. دقیقاً بدن از تعادل خارج میشه و بالا بودن سطح قند خون هم آسیب به بدن وارد میکنه. پس باید هوشمندانه سریعا این قند خون رو بیاره پایین. دیگه اونجا نگاه نمیکنه خب 100 نفر اینجا، من به اندازه 100 تا تاکسی، نه، هر چی داره میفرسته اونجا تا سریع اورژانسی مسئله براش حل بشه. اگه شما 5 تا دونه قند رو توی لیوان بندازی، با 2 تا تکون دادن قاشق این قند آب میشه. اما اگه بیا یه دونه سینه مرغ بذاری روی اجاق گاز، توی آب بذاری 12 ساعت زیر شعله روشن باشه بجوشه، بعد 12 ساعت تازه میبینی مثلا نصفش آب شده، نیست، حل شده توی آب. وقتی شما قند زیادی مصرف میکنید یا غذاهایی که قند زیادی داره رو مصرف میکنید چون اصولش رو نمیدونید، البته اشتباه مصرف کردنش، مثل اون ریختن 5 تا قند توی آب میمونه. تا این غذا توی معده میره تبدیل به قند میشه، فوراً وارد خون میشه، یه دفعه اورژانسی سطح قند خون میره بالا. اما اگر طبق تغذیه اصولی که بهتون یاد میدم برید جلو، سرعت ورود اون قندی که توی غذا هست هم کم کم پایین میاد و کم کم وارد خون میشه. تو میتونی با یک اصول درست غذایی هر روز برنج بخوری اما تعادل قند خونت هم متعادل باشه. بذار یه مثال برات بزنم تا قشنگ برات جا بیفته. فکر کن یه دونه رولت خامه‌ای داری که 500 کالری انرژی داره. یه دونه سینه مرغ هم داری. این سینه مرغ هم بر فرض 500 کالری انرژی داره. هر دوتا کالری یکسان دارن و هر دوتا وقتی وارد بدن میشن سطح قند خون هم تا یه اندازه بالا میبرن. همه چیزشون مساویه. شما به محض اینکه این رولت رو مصرف میکنی با کالری یکسان، خب چون همش قنده، چیزی برای تجزیه نداره، به محض اینکه میخوری اون مثال قند رو یادت بیار که توی لیوان آب میریختی، به محض خوردن در عرض چند دقیقه تبدیل به قند میشه و پشت صف میبندن توی خون برای تاکسی که بیاد انسولین برسونه به سلول ها. خب یه دفعه سطح قند خون توی نیم ساعت، سطح قند خون از 0 از اون زیر 80 میرسه به بالای 200. خب مثل آتش نشان ها صدای آژیر میاد، آقا خطره، انسولین میاد توی خون، مثل پنجره رو باز میکردی، انسولین زیاد سطح قند خون رو از حالت نرمال خودش میاره پایین‌تر، سریع سیر میشی یا 1 ساعت بعد دوباره گرسنته. چرا؟ چون قند خون رو آورد پایین. اون قند خون رو مازاد چیکار کرد؟ یا رفته ذخیره شده یا توی کبد یا دفع کرده. سطح قند خون یه دفعه افت میکنه، 1 ساعت بعد دوباره گرسنته، 2 ساعت بعد دوباره گرسنته. اصلا ما گفتیم این سینه مرغ و رولت هم قند یکسانی دارن هم کالری یکسان دارن، اوکی؟ ولی شما میای اون سینه مرغ رو میخوری، اون سینه مرغ برای اینکه تجزیه بشه، هضم بشه و جذب بشه بره توی خون، میگیم آقا 2 ساعت زمان میبره، اوکی؟ اون
همون قند خونی، همون قندی که توی رولت بود توی گوشت هم گفتیم هست، توی مرغ هم هست، ولی این قند کم کم وارد خون میشه و چون کم کم وارد خون میشه اورژانسی انسولین نمیاد، تاکسی که دونه دونه میاد مسافراشو سوار میکنه و سطح قند خون کم کم میره بالا، کم کم میاد پایین. نتیجه میشه چی؟ سیری بلند مدت تر. پس نوع غذایی که داری مصرف میکنی و طریقه مصرفی که داری، هر دوتا میتونه این تعادل رو به هم بریزه. من بعد اینکه غذا میخورم 12 ساعت بعد گرسنم میشه، تو غذا میخوری 2 ساعت بعد گرسنته. فهمیدی چی شد؟ 2 تا غذا با کالری یکسان، با قند یکسان، 2 تا واکنش متفاوت توی بدنت ایجاد کرده. بعد تو میخوای با کالری شماری به تناسب اندام برسی. گرفتی عیب کار کجاست؟ مشکل کار کجاست؟ خب آقای رصاد اینی که تو میگی یعنی ما دیگه نباید کربوهیدرات بخوریم؟ یعنی نباید قند و شیرینی بخوریم؟ یعنی فقط باید بشینیم یه سری غذاها بخوریم که قند نداره؟ نه، اینطور نیست. باید یه سری اصول رو یاد بگیریم و با استفاده کردن از اون اصول میتونیم هر چیزی رو به اندازه سیری بدن بخوریم. و یه موضوع خیلی مهمتر، تمام اینا رو گفتیم که قند خون و تعادل چجوری به هم میخوره. وقتی که شما رولت رو مصرف میکنی گفتیم انسولین زیادی ترشح میشه توی بدن برای اینکه سریعتر قند خون رو بیاره پایین. انسولین بعد اینکه کارش رو انجام داد، بعد اینکه قند رو به سلول ها رسوند، نباید زمان زیادی توی خون باقی بمونه و باید از خون خارج بشه. خب کجا باید بره؟ کی باید این انسولین رو از خون خارج کنه؟ کبد. وقتی انسولین کم کم وارد خون میشه، کم کم میره توی کبد و تجزیه میشه، مشکل ایجاد نمیکنه. اما وقتی حجم زیادی انسولین میاد توی خون، همون جوری هم حجم زیاد باید تخلیه بشه. کبد گفتیم کار تصفیه خون رو انجام میده دیگه. شما فکر کنید آبکش داره تصفیه میکنه اون مواد غذایی رو، اون چیزی که توش میریزی رو. یه دفعه تو این آبکش مثلا 1000 تا انسولین میاد. خب سوراخ‌های آبکش بسته میشه. وقتی این موضوع بارها و بارها تکرار میشه، چرا میگم تکرار میشه؟ خب وقتی که شما قند بیش از حد خوردی، اومد اون حالت بحرانی انجام شد، 2 ساعت بعد دوباره گرسنت میشه دیگه. این گرسنگی رو باید بهش پاسخ بدید. میگه نه من چیزی نمیخورم. دوباره ببین وارد چرخه معیوب میشی. هر 2 ساعت بعد یه چیزی بخوری. نگاه به زندگیت بکن. حالا این تمرین رو توی کانال تلگرام براتون میذارم، تمرین این جلسه رو. میبینی دائما دهنت داره میجنبه، داری میخوری، هرچی هم میخوری سیر نمیشی. چرا؟ چون تعادل به هم خورده. خب اون انسولین میره توی کبد، کم کم رسوب میکنه توی کبد چرب میاد سراغ. جدا از این، وقتی کبد چرب میشه، تصفیه خون به سختی اتفاق میفته. یه فشار مضاعف به قلبت میاد برای اینکه این تصفیه رو انجام بده. پمپاژ قلب که کم نمیشه، قلب داره کارش رو انجام میده. در کنار همه اینها، وقتی سطح انسولین، سطح قند خونت میره بالا، بدن تو حالت تنش و بحران قرار میگیره، سرعت و گردش خونت باید بره بالاتر تا کار سریعتر را بیفته، فشار به قلبت میاد. همینه که سکته های قلبی یکی از دلایلش چاقی و اضافه وزنه. همه اینها به کنار، وقتی کبدت چرب میشه، سمزدایی توی بدن به درستی اتفاق نمیفته. سیستم ایمنی بدن تضعیف میشه و بیشتر مواقع شما دچار بیماری هستی و این بیماری، این سموم توی بدن سلولهای بدن رو دونه دونه نابود میکنه و نتیجهش میشه سرطان. یه اتفاق خیلی مهم دیگه میفته اینجا. وقتی انسولین میاد توی خون، وقتی انسولین زیاد توی خونه، سلول ها بهش عادت میکنه. فکر کن همسایت در میزنه، یه کاسه آش بهت میده، خیلی ممنونم، تشکر میکنی ازش. 2 ساعت بعد میاد 2 تا کاسه آش برات میاره، دوباره تشکر میکنی، ممنون که لطف کردی به ما. میره 3 ساعت بعد میاد 3 تا کاسه آش برات میاره، مرسی. میره باز با 5 تا کاسه آش دیگه میاد، میگیری ازش، تشکر نمیکنه، میره. دفعه بعد 10 تا کاسه آش برات میاره، اینه ولش کن، واش دارم، در رو براش باز نمیکنه.
انسولین میاد توی خون، یه ساعت قبل غذا خوردی، انسولین میاد توی خون به سلول ها غذا میده، دوباره یه ساعت بعد غذا میده، دوباره یه ساعت بعد غذا میده. خب سلول ها این همه غذا رو میخوان چیکار کنن؟ چیکار میخوام بکنن؟ چیکار میکنه؟ از آیفون نگاه میکنه، انسولینه نمیخوام، در اصلا روش باز نمیکنه. خب انسولین اصلا ترشح میشه قند خون تو بیاره پایین. پانکراس انسولین ترشح میکنه، بعد اینکه این موضوع چند بار تکرار شده انسولین ترشح میکنه، میبینه بابا اندازه همون قبل انسولین داده تو خون ولی هنوز قند خون بالاست، میگه آها بیشتر میخواد، دوباره انسولین ترشح میکنه. به یه جایی میرسه که اون انسولینی که پانکراس ترشح میکنه دیگه نمیتونه قند خون رو بیاره پایین. چرا؟ چون سلول ها میگن ما نمیخوایم، مقاومت به انسولین ایجاد میشه. کم کم غده پانکراس کیفیت و کاراییشو از دست میده، هم به خاطر کارکرد زیاد و هم دیگه اون انسولینی که تولید میکنه جوابگوی این سلول ها نیست. مثل معتادی که روز اول یه بس میکشید، بعد یک ماه دیگه اون یه بس جواب نمیده، باید قوی ترش کنه. چه اتفاقی میفته؟ دیابت میاد سراغت، باید انسولین از بیرون تزریق کنه. گرفتی داستان کجاست؟ یه چرخه است، خیلی ساده، خیلی راحت، با درست کردن یه سری تکنیک‌ها هم میتونی چاقی رو از جسمت دور کنی، هم سلامتی رو به جسمت بیاری. عزیز من، تو که داری میری رژیم میگیری، کدومو داری درست میکنی؟ تو یه درخت داری توی خونت، این درخت گیلاس خوبی نمیداری، از بازار گیلاس میخری به درخت آویزون میکنی، ریشه هنوز سر جاشا، اونو هنوز درست نکردی یا بفهم چی دارم میگم بهت. تو ریدی فلان دمنوش نیوشا رو میخری واسه لاغر شدن، اون دمنوش نیوشا کدوم یک از این موضوعاتی که توی جسمت داغون شده رو درست میکنه؟ قند خونت رو درست میکنه، تعادل هورمونی تو درست میکنه، نمیدونم میاد اشتها چیکار میکنه؟ میدونی چیکار میکنه؟ تا زمانی که دیدی دندون درد میگیره، یه دونه قرص مسکن میخوری، اون قرص مسکن میاد اون عصب درد رو خنثی میکنه، تو متوجه اون درد نمیشی، دندونت با اون قرص درست نمیشه. اون رژیم لامصبی که تو داری میگیری، اون دمنوشی که داری مصرف میکنی، فقط داره اون عصب درد رو خاموش میکنه، تو متوجه اون درد نمیشی. برو مشروب بخور جاش. میخوای نفهمی دیگه. مثل این میمونه یکی تو زندگی شادی نداره، شادی رو میخواد با مشروب، با ارتباط برقرار، با اینا میخواد به دست بیاره. و هر بار که میای رژیم میگیری، از دمنوش استفاده میکنی، از دارو استفاده میکنی، داری جسمت رو تضعیف میکنی. مثل اون معتادی که هر بار این بس رو داره بیشتر میکنه، داره شکل رفتارش تغییر میکنه، صحبت کردنش تغییر میکنه، کم کم افتاده میشه، کم کم کارتون خواب میشه، چون فکر میکنه هرچی اون مواد رو بیشتر کنه نتیجه به جسمش میاد، چون فکر میکنه هرچی رژیم های سختری بگیره لاغر میشه. نه عزیزم، فقط داری جسمت رو آسیب پذیرتر میکنی. حالا این فقط توی بحث جسمه، روحیه بماند. شما اگه یه پرتقال خراب رو توی یک سبد پرتقال بذاری، یه هفته بعد اون یه پرتقال خراب همه پرتقالای دیگر رو خراب میکنه. تو با روحیه خوب میتونی سلولهای بیمار جسم رو درمان کنی، اما اگه روحیت خراب باشه و جسمت سالم باشه، کل اون جسم رو نابود میکنی. خوردن هر چیز شیرینی، از طبیعی تا مصنوعی، در وعده ابتدایی روز ممنوع. البته اگه من باشم بهت میگم اصلا کلا از شیرینیجات باید دور بشی، اما چون قرار نیست محدودیت ایجاد کنی، حداقل ممکن در وعده ابتدایی روز از شیرینیجات استفاده نکنید. شیره، ارده، عسل، خرما، مربا که سمه، حتی قند و شکر، حتی چای شیرین استفاده نکنید. ما بچه بودیم اول صبح به ما چای شیرین میدادن انرژیت بره بالا. اشتباه محضه. سطح قند خون رو یه دفعه میبره بالا، 2 ساعت بعد انرژیت افت میکنه، حافظت ضعیف میشه، تمرکز نداری، روز رو تازه شروع کردی، خوابت میاد، روی میاری به سمت قهوه، روی میاری به سمت ریزه‌خواری، روی میاری به سمت چیزی که انرژیت رو تامین کنه. حالا توضیح میدیم در ادامه جلسات. این جلسه رو اگه چند بار گوش نکنی نمیفهمیش، متوجه نمیشی، بعد دوباره برمیگردی به اون مسیر قبلیت.
من علی محمد رستاد اینا رو بهت اینجا گفتم و شرط میبندم نمونه این جلسه رو هیچ جا پیدا نمی‌کنی. نمونه این جلسه رو هیچ جا پیدا، اینقدر ساده و روون برات توضیح دادم. تازه این یه بخششه. توی 29 جلسه آینده هر بار میخوایم یه موضوعی رو بررسی کنیم، چطور با چه روش‌هایی این تعادل رو ایجاد کنیم، چه کارهایی میتونه بدن رو متعادل کنه و در کنارش ذهنیت ها ساخته بشه، رفتارهامون تغییر کنه و ما وارد یک پروسه اتوماتیک لاغری بشیم. پس ازت خواهش میکنم این ویدیو رو چند بار ببین. هر سوالی راجع به این ویدیو داری کامنت کن زیر ویدیو تا بهت جواب بدم و سعی کن وقتی میبینی نوت برداری کنی تا بتونی تمرکز بیشتری روی این موضوع داشته باشی. اگه دوست داشتی این ویدیو رو لایک کن. اگه هنوز وارد کانال تلگرام چالش نشدی توی دیسکریپشن کانال تلگرام رو گذاشتم. یه سری از برنامه‌ها آموزش‌ها اینجا بهت داده میشه و تمریناتمون توی کانال تلگرامه. حتما وارد کانال تلگرام بشو و اونجا تمرینات و برنامه روزانه رو انجام بده. در کنار این اونجا یه پشتیبانی دارید که برنامه‌هاتون رو چک میکنه. انشالله که به اون نتیجه دلخواهی که میخوای قطعاً با استمرار داشتن میرسی. تو این اضافه وزنی که الان داری، این سلامتی که از جسمت گرفته شده، یک روزه برات اتفاق نیفتاده. پس به خودت فرصت بده، زمان بده تا این مسئله رو با همدیگه در کنار هم حل کنیم.